چطوری میتونیم عکسای دندونپزشکی یا همون گرافی‌های دندونپزشکی رو بخونیم؟ به عبارت ساده وقتی که عکس میگیریم چجوری بفهمیم چه خبره اونجا؟ توی این ویدیو راجع بهش صحبت میکنم. سلام، من دکتر زهیرم و اینجا دنتراپیه. توی این چنل من ویدیوهای در مورد دندونپزشکی درست میکنم. امیدوارم دوست داشته باشید و براتون مفید باشه. خب قبل از اینکه بریم ساختارهایی که توی گرافی دندونپزشکی مشخصن و ما میتونیم تحلیلشون بکنیم رو بررسی بکنیم، نیازه که یه تعریف تئوریک یا نظری راجع به ساختارهایی که داریم توی این عکس‌ها بدم. به طور کلی ما دو مدل ساختار توی عکسای دندونپزشکی داریم: ساختارهای رادیو اوپک و ساختارهای رادیو لوسنت. خیلی ساده اگه بخوام بگم، ساختارهای رادیو اوپک ساختارهایی هستن که سفت‌ترن، به خاطر همین سفیدتر نشون داده میشن، و ساختارهای رادیو لوسنت برعکس، ساختارهایی هستن که نرمن و به خاطر همین توی عکس‌ها سیاه دیده میشن. مثالی که واسه ساختارهای رادیو اوپک یا همون دسته اول میشه زد مینا و عاج هستن، و مثالی که برای ساختارهای رادیو لوسنت میشه زد عصب دندون هستش. خب میریم سراغ عکس اول که اگه دقت بکنید یه سری فلش داریم میبینیم. مثلا فلش سبز رو نگاه بکنید، میبینیم که اونجا سفیدیش بیشتر نسبت به پایین ترش. وقتی میایم پایین سفیدی یه مقدار کم میشه و وقتی که میرسیم به عصب کاملا سیاه میشه. این نشون میده اونجایی که سفید تره مینا هستش، چون همونجوری که میدونید مینا سخت ترین ماده بدن هستش، و بعد وقتی که میایم پایین تر عاج رو میبینیم که یه مقدار سفیدیش کمتره و در نهایت میرسیم به عصب که مثل یه خط صاف اونجا واسه ما سیاه نشون داده میشه. اگه به همین فلش سبز باز دقت بکنیم میبینیم که یه رادیولوسنسی یا یه ساختار سیاه ریز میبینیم که در حد همون مینا باقی مونده، یعنی به عاج گسترش پیدا نکرده. احتمالاً این نشون دهنده یه پوسیدگی اولیه یا اینسیپینت هستش. تعریف پوسیدگی اولیه به این صورته که پوسیدگی‌هایی هستن که تو سطح مینا باقی میمونن و دیگه به عاج گسترش پیدا نمیکنن. در واقع توی اون مرحله متوقف میشن و ما با رعایت بهداشت میتونیم توی همون مرحله نگهش داریم و معمولا نیاز به ترمیم یا کار درمانی خاصی ندارن. ولی توی همین عکس اگه به فلش زرد نگاه بکنیم یا مثلا به فلش نارنجی نگاه بکنیم، میبینیم اون لوسنسی یا اون سیاهی بیشتر به عاج گسترش پیدا کرده. خب اینجا دیگه پوسیدگی اولیه نیستش و این همون پوسیدگیه که نیاز به ترمیم داره و در غیر این صورت به عصب میرسه. میریم سراغ تصویر بعدی که نشون دهنده یه آبسه هستش. اگه به این عکس نگاه بکنیم یه فلش سبز اون بالا میبینیم و دو تا فلش آبی اون پایین میبینیم که همون آبسه رو نشون میده. وقتی فلش سبز رو میبینیم که این دندون یه پرکردگی داشته. چرا؟ چون اون ساختار سفید رنگی که میبینیم نشون دهنده یه پرکردگی قبلیه و احتمالاً از زیر این پرکردگی دوباره دندون پوسیده شده که بهش میگیم پوسیدگی راجعه، یعنی پوسیدگی که ما یه ترمیم میذاریم که پوسیدگی رو برطرف بکنیم، از زیر همون ترمیم دوباره نشت پیدا میکنه و دوباره پوسیده میشه دندون. و این که پوسیدگی به عصب رسیده باعث شده که یه آبسه توی دهان بیمار ببینیم، یعنی اون توپ کوچیک سیاهی که میبینید آبسه هستش. البته توی این عکس مشخصه که این بیمار خیلی به بهداشت دندوناش احتمالاً اهمیت نمیده، یه دندون رو از دست داده. مشخصه که دندون واسه زمان زیادی از دست رفته چون دندون کناریش کج شده به سمت دندون از دست رفته و میبینید دیگه کلا 3 تا دندون داریم میبینیم، 3 تا پرکردگی هم میبینیم. خب این بیماری که اینجوری بیخیالن باعث همین میشه دیگه، یه ترمیم میذاره بعدش دوباره پوسیده میشه و باعث آبسه میشه. شما بیخیال نباشید. خب میریم سراغ عکس بعدی که وقتی شما اون دایره ها رو نگاه میکنید یه سری زوائد میبینید. اینا جرمن. خیلی جالب بود واسه من وقتی که توی دوران دانشجویی اولین بار فهمیدم که اصلا جرم هم توی گرافی قابل تشخیصه. پس اگه چنین چیزایی دیدیم که شبیه سری زوائد در اومدن از توی دندون و معمولا هم توی گردن دندون مشخصن، یعنی تو اون قسمتی که داره وصل میشه به ریشه، اینا جرم هستن. البته جرم نیازی به گرافی نداره. شما وقتی که
روی دندوناتون جرم تشکیل میشه متوجهش میشید، ولی اگه همچین چیزی رو تو گرافیک دیدید احتمالاً جرمه. عکس بعدی به ما یه رادیکولار کیست رو داره نشون میده، همونجوری که بالای تصویر هم نوشته. حالا ما کیست‌های مختلفی داریم، منشأهای مختلفی دارن و اسمای متفاوتی هم دارن، ولی چیزی که ما داریم تو این تصویر میبینیم یه رادیکولار کیست، یه دایره سیاه بزرگه که اون 3-4 تا دندونی که اونجا هستن رو تحت تاثیر گذاشته. میبینید که دندون مقدار کج شدن. خب وقتی که همچین مشکلی رو داریم میبینیم احتمالاً یک کیست داریم. البته تشخیص کیست به این راحتی نیستش، ولی اگه شما چنین چیزی دیدید و دیدید دندوناتون هم داره کج میشه میتونه یک کیست باشه. اما هر دایره بزرگ سیاهی کیست نیست، ممکنه یه ساختار نرمال توی دهان ما باشه. مثل این عکس شما دارید 2 تا دندونی که تو فک بالا، البته 3 تا دندون دیگه، یکیش تاج ولی نداره، که توی فک بالا هست رو میبینید. اون بالا فلشای زرد سینوسای مگزیلاری رو نشون میدن، همون چیزی که ما بهش میگیم سینوس و تو فک بالامون قرار داره. ما نباید این سینوس مگزیلاری که ساختاری شبیه به کیست داره رو اشتباه بگیریم با کیست. حالا چرا شبیه همن؟ چون جفتشون توشون هواه، ساختار نرمن، یا البته ساختار نرم خیلی تعریف درستی نیستش، چیزی اونجا نیست، به خاطر همین سیاه شده اونجا. پس نباید ساختارهای نرمال رو با ساختارهای پاتولوژیک مثل کیست اشتباه بگیریم. توی این تصویر مورد بیماری خاصی نمیبینید، فقط یه نکته داره. شما میبینید که بین دندونا یه سفیدی زیادی به چشم میخوره، دیگه خیلی شفاف و شاینیه. این نشون دهنده اینه که موقع تصویر برداری اون دوربین یا اون تیوب یا هر چیز دیگه که اسمشو میذاریم، به جای اینکه این 2 تا دندون رو اینطوری ثبت بکنه اینطوری ثبت کرده. یعنی زاویه‌اش به یه شکلی بوده که باعث یه همپوشانی ساختار دندونی شده، به خاطر همین اون اوپاسیته یا اون سفیدیه داره به صورت اگزاجره یا زیادی خودشو نشون میده. توی عکس بعدی داریم 3 تا دندون رو، البته 4 تا دندون رو میبینیم که 3 تا دندون با هم و در کنار هم عصب کشی شدن. اون دندون بزرگتر و اون دندونی که آخر تصویر قرار داره میبینیم یه سفیدی خیلی منظمی، برخلاف اون سفیدی های کامپوزیت که انقدر منظم نیست، رو تاج دندون قرار گرفته. وقتی همچین ساختاری رو داریم میبینیم و دندونمون هم عصب کشی شده، احتمال خیلی زیاد این ساختار روکش هستش دیگه، به خاطر اینکه خیلی منظمه، اون خطایی که مرزشو مشخص میکنه کاملا واضحه و خیلی هم سفیده نسبت به یه ترمیم کامپوزیت. و به عنوان تصویر آخر یه سوراخ ریزی رو میبینیم که معمولا ناحیه بین دندون 4 و 5 قرار داره. این عکس چیزی که من میبینم احتمالا اینه که دندون 4 از دست رفته و یه دندون 3 داریم اونور، یه دندون 5 هم اینور داریم، ولی این مشخصاً شبیه به آبسه هستش. یعنی اگه شما یه دندون 4 و 5 دیدید که یه سیاهی این شکلی تو ریزی پای ریشش بود، ممکنه شک بکنید که نکنه اینم آبسه باشه. ولی اگه بین دندون 4 و 5 باشه، به این میگیم منتال فورامن یا سوراخ منتال، همون جایی که عصب منتال ازش خارج میشه و این جزء ساختارهای نرمال دهانمون، نباید با آبسه اشتباهش بگیریم. امیدوارم به درتون خورده باشه، بتونید عکساتون رو خودتون بخونید. برای ویدیوهای بعدی روی زنگوله کلیک بکنید. خدا نگهدار.